از سال 59 که نقاشی رو به طور جدی شروع کردم، ولی خب طبیعتاً تا سالهای 68 میتونم بگم هنوز دوره ها آموزشی بود بیشتر. با معلمای مختلفی کار کردم، تاثیرهای مختلفی از هر کدومشون گرفتم، از هر کسی یه چیزی یاد گرفتم، ولی همیشه نقاشی اکسپرسیونیستی خیلی روم اثر داشت. هرگز من یک نقاش طبیعتگرای عین به عینی نبودم، حتی زمانی که داشتم اونو یاد میگرفتم. بعدها متوجه شدم که من لازم دارم برای کارم که عین به عین بسازم، برای اینکه اون بیانمو بیشتر. بعداً رفتم کار کردم خیلی زیاد. چند تا نمایشگاه داشتم که طبیعت بیجان بودن، ولی همه اکسپرسیو بودن. و بعد از یک تاریخی که در واقع شاید به از دست دادن آدمای مهمی تو زندگیم برخورد کرد، یا شاید اون ماجرا باعث شد که من به این مسیر بیام، و اون مسیر پورتره کار کردن بود. همیشه یاد یه فیلم هیچکاک میافتم که قهرمان داستان فکر میکنم مادرش رو از دست داده بود، مادرش مرده بود و این در واقع مادر مردش رو همون شکلی نگه می داشت و تا مدت‌ها در واقع مادرش رو دفن نکرده بود و باهاش زندگی میکرد. و شاید من سالها درد از دست دادن آدمای خیلی نزدیک تو زندگیم رو به این شکل تحمل کردم. شاید اونا رو اینطوری زنده نگه داشتم. من وقتی با یه بوم سفید روبرو میشم، در واقع تقریبا نمیدونم که باهاش میخوام چه کار بکنم. بیشتر مواقع عکسامو که حالا میتونن فتوکپیایی باشن که تیکه تیکه شدن، انقدر حتی، یا بریده شدن، یا یه تصویر کاملا، اینا رو میریزم دورم و طبیعتا حتما یه موسیقی داره پخش میشه که با حال اون موقع من هماهنگ. ممکنه چند روز اصلا کار نکنم، ممکنه اون بوم باشه و این بریده ها و خاطراتم و حالی که اون روزا دارم، حالا اگر عاشق بودم یا عاشق هستم تو اون لحظه به یه شکلی، اگر خشمگینم به یه شکلی، عصبانیم، خوشحالم، هرچی، ولی اینا هی عمیق میشه. یعنی واقعا بعد از چند روز ممارست با عناصر دور و برم، حتی با گلایی که ممکنه تو اون لحظات بکارم، آب بدم، بذارم، با نوری که داره میاد، هی دارم بیل میزنم خاطراتمو، در واقع باهاشون ور میرم، بالا پایینشون میکنم. بعد یه دفعه انگار میدونم چی باید کنار چی قرار بگیره. خیلی موقع ها پیش میاد که من اون لطه های تیرمو اصلا اول کار میکنم. خیلی موقع اون لطه های تیره یه رنگ تیره نیست، اگر بکنینش یا بتراشینش زیرش یک عالمه کاره، حتی کارهای قدیمی که من نگهشون نمیدارم و سیاهشون میکنم.
خیلی موقع‌ها پیش میاد، ولی اون لایه هایی که زیره انگار که داره رو من کار میکنه. خیلی موقع‌ها بعد دوباره میتراشمشون، از زیرشون اون عناصر رو دوباره در میارم، انگار دوباره اون خاطراتیه که میره یه چیزایی از زیرش در میاد. خیلی موقع‌ها من یه تصویر کامل رو وارد کارم میکنم، بعد اینا رو از بین میبرم، اینا تبدیل میشن به یک چشم، یک دست یا هر چیز دیگه. معمولاً راه رسیدن به اون لحظه های نهایی همینه و بازی که میکنم، از عکس خیلی استفاده میکنم، حتی خیلی موقع‌ها خود عکس‌ها رو توی کار استفاده میکنم، ولی اونا تبدیل به یه چیزای دیگه میشن. اون دوره کاریمو که هنوز هم با من داره میاد و اون بیان در واقع اپیزودی که زندگیه برای خودم و فکر میکنم روی بقیه هم تاثیرگذارترین دوره کاری خودم میبینم. در واقع لطه های کاری که لطه های نقاشی که به تنهایی هر کدومش یک معنی داره، وقتی کنار هم قرار میگیره معنیش فرق میکنه، وقتی جاش عوض میشه معنیش تغییر میکنه. و من در واقع با این تیکه های نقاشی مثل تیکه های آدمایی که توش آوردم که به ندرت پیش میاد که یک آدمی کامل توی یک لطه کار من باشه، هست، ولی اونم با تغییر جا معنیش عوض میشه. این آدم های تیکه تیکه‌ای که میان کنار هم یک چیزی رو میسازن، از هم که دور میشن یه چیز دیگر رو میسازن. یه جاهایی اجازه میدم که بیننده این تغییر رو ایجاد بکنه. خیلی موقع ها از این که قابشون میکنم خودم عصبی میشم، بنابراین تصمیمم برای مسیر بعدی کاریم اینه که این کارا به هم فیکس نشن و بتونن همچنان همیشه تغییر بکنن. شاید من بهترین شکلش رو از نظر بصری برای خودم در بیارم، ولی مایل هستم که اینا با تغییر کردن کاری که بیننده روی اثر من انجام میده معنی‌های جدیدی رو هی براش پیدا بکنم. انسان برای من خیلی اهمیت داره، یعنی من جهان رو بدون انسان اصلا نمیتونم تصور بکنم. حتی وقتی میرم توی طبیعت، حتی توی طبیعت خیلی خیلی بکر، همش ذهنم دنبال تاثیر انسان میگرده یا موجود زنده به هر شکلی. اینکه انسان چه کار کرده، آدم‌ها چه حالی پیدا میکنن، خودم توی این طبیعت چه حالی دارم. بنابراین همیشه اثر آدم‌ها به نظر من همه جا هست، اصلا کاریش نمیتونین بکنین. حتی وقتی هم نیست هست، حتی وقتی یه جای دیگه است میتونه الان اینجا باشه. اگه من دارم بهش فکر میکنم یعنی اینجای. یک هنرمند ممکنه که سنت کشورش رو یا سنت فرهنگ جهانی رو مثلا فکر کنه با عناصر تزئینی یا عناصری که برای همه آشناست وقتی توی کارش بیاره نشون بده. ممکنه یک کسی مثل من اون عناصر توی کارش نباشه، ولی اون انسان‌ها تداوم فرهنگ و سنت کشورش باشن و بدون شک من خودم حداقل فکر میکنم که توی کار من حضور داره فرهنگ کشورم در واقع ایران.
بزرگترین آرزویی که برای شخص خودم دارم اینه که بتونم همیشه همینطور امیدوار توی زندگی پیش برم، بتونم از هیچ یه چیزایی در بیارم، بتونم توی ناامیدی ها اون نقاطی رو ببینم که تمام این سالها کمک کرده من سر پای خودم وایسم. اما اگر برای کارم بخوام فکر بکنم، برای حرفه اجتماعیم بخوام فکر کنم که بزرگترین امیدم چیه، بزرگترین امیدم اینه که روزی که من مردم نه مجموعه آریا بسته بشه، نه مجموعه ماه مهر تحلیل بره و اینا بتونن هماهنگ با جهانی که وجود داره پیش برن.